سلام، به یه ویدئوی دیگه خوش اومدید. توی این ویدئو قرار یه پترن چالشی دیگر رو که خیلی هم طرح قشنگ و جذابی داره بررسی کنیم و ببینیم ایراد کار اون دیاگرام یا نقشه چی بود که من تصمیم گرفتم براش ویدئو ضبط کنم. خیلی بافت قشنگی داره، ولی اگر میخواستین از روی نقشش بخونین حتما به یه چالش میخوردین. پترنی که انتخاب کردم این طرحه و دیاگرامش هم اینجاست. خیلی بافت روونی داره، به شرطی که بتونین قلقی که این وسط هست رو متوجه بشین. یه قلق خیلی ساده‌ایه که حالا با هم دیگه در ادامه ویدیو میبینیم. 24 تا زنجیره بافته و گفته طبق راهنماش هر 6 تا زنجیره یک دونه از این الگوهای تکرار شونده است. ما اینو میبافیم، بعد 4 تا زنجیره اضافه هم میبافیم و روی تک تک زنجیره ها پای بلند. خب یک دور نحوه زنجیره زدن رو با هم دیگه میبینیم به این شکل. گره اول و به این شکل هم زنجیره. 24 تا زنجیره به علاوه 4 تا زنجیره چرخشی که برای پایه چرخشیه. این 24 تا زنجیره است و الان 4 تا دیگه هم زنجیره اضافه ببافم. خب این 4 تا 24 1 2 3 4 روی پنجمی من به پشت از لوپ پشتش میخوام بگیرم. خب لوپ سوم پای بلند بافتم، یه پشت قلاب از این حلقه یک پای بلند. خب اینو تا انتها میبافم و مجدد میریم برای رج بعد. خب این نوار الان بافته شد و برمیگردیم به نقشه کار که الان این نقطه ایم. خب 3 تا زنجیره 3 تا زنجیره 6 تا میشماریم، 2 تا پایه رو رها میکنیم رو پایه سوم. اینجا باید این طرح رو اجرا کنیم. این حالا واسهتون توضیح میدم دیگه. الان نقشه رو قشنگ نگاه کنین چون میخوایم بریم روی خود بافت و رو بافت با هم ببینیم. ببینین قرار شد 1 2 3 دوباره 3 تا دیگه 1 2 3 و قرار بود یک پایه 2 پایه رها رو پایه سوم اون طرح اجرا بشه. یه پایه کوتاه داشتن هر کدوم از اون دایره هایی که توی دیاگرام بود و اولی 3 تا زنجیره بود که باز باید پایه کوتاه میخورد میومد اینجا. بعدیش 5 تا نگاه کنین، بعدی 5 تا زنجیره بود که باز پایه کوتاه میخورد به این پایه و بعدیش هم 3 تا پایه کوتاه میخورد دوباره وصل میشد و ادامه ماجرا. مگر بخوام روی این نقطه 4 تا پایه کوتاه وصل کنم طرح هم اونقدر قشنگ و دلنشین نمیشه. ولی میام یه کار دیگه میکنم که قلقی که برای این طرح من در نظر داشتم همینه. 3 تا زنجیره اولو که بافتین ببینین از این 2 تا حلقه رد میکنم. این پایه کوتاه اولو زدم، وصل اولو بافتم، مثل شلال وصل میکنم. حالا 5 تا زنجیره میبافم 3 4 5. دوباره میام این بار یه حلقه اضافه شد به 2 تا حلقه قبلی، یه حلقه 2 تای قبلی از این 3 تا این بار من نخو میکشم و از این حلقه رو قلاب رد میکنم. خب بعدی دوباره 3 تا داشت 1 2 3.
الان یه حلقه باز اضافه شد، یه حلقه روی قلاب دارم. 1 2 3 4 از این 4 تا رد میکنم. خب حالا خودتون امتحان کنین ببینین اگه واسه تک تک بخوایم پای کوتاه ببافین چی جوری وای میسه، اگه بخوام به این روش پیش ببرین چی جوری وای میسه. حالا دوباره میام همون فضا، همون نقطه پای کوتاه میبافم. حالا میام پای کوتاه میبافم. این طرحمون این قسمت به چه شکلی شد؟ خیلی تمیز و مرتب در اومد. خب این از این 3 تا زنجیره، 3 تا، 1 حلقه روی قلاب میندازم، 2 تا پایه رو نمیبافم، پایه سوم. حالا 3 تا زنجیره، 2 تا پایه نمیبافم، پایه سوم، پایه کوتاه، دوباره همون حرکت تکرار. 3 تا زنجیره از 2 تا حلقه اول، 5 تا زنجیره از 3 تا حلقه، خب حالا 3 تا زنجیره از 4 تا حلقه‌ای که اینجا داریم. خب اینم از این که شلال میشه و پای کوتاه همون نقطه. خب الان فقط بعد این پترن رو تکرار کنیم. 2 تا پایه رها، پایه سوم، به همین شکل این رج رو تا انتها ببافیم. دوباره برگردیم برای قسمت بالای بافت. خب قسمت آخر که رسیدیم یه همچین چیزیه که 3 تا زنجیره باید بزنیم و روی پایه آخر یه دونه پایه بلند میبافیم. حالا باید برگردونیم و رج بعد رو شروع کنیم. رج بعد اولین قسمت که همچین مرحله رسیدیم باید 5 تا زنجیره ببافیم و بیاریم دوباره روی همین پایه پایه کوتاه ببافیم. حالا پایه کوتاه نبافم چون میخوام یه دونه ستایی هم ببافم. 1 2 3 شلال میتونیم بزنیم یا پایه کوتاه. حالا این قسمت با این دونه من میام پایه کوتاه پایان کار رو میزنم. خب این دیگه گوشه کار. خب این از این 3 تا زنجیره، یه حلقه رو قلاب، از این گل 5 تاییه. ببینین قسمت بالا 5 داخل حلقش قلاب رو رد میکنم، پای بلند میبافم. دوباره 3 تا زنجیره میام روی این قسمتی که پایه بود. خب اینجا یه پای کوتاه میبافم. 1 2 3 اولی 5 تاییه. حالا 5 تا زنجیره از این نقطه. خب شلال، دوباره 3 تا از این نقطه. خب حالا میام دوباره اونجا یک پای کوتاه میبافم. تمام. حالا دوباره 3 تا زنجیره
یه حلقه رو قلاب، روی پنجمی پای بلند. خب این از این پترن رو تا جایی که میتونین باید ادامه بدین، یعنی تا جایی که مد نظرتونه بخواین میتونین ادامه بدین و پایان کارم بهتون میگم که باید به چه شکلی پایان بدین به کارتون که بافتتون این شکلی تمیز و یه دست بشه. یه حالت پفکی به کارتون میده. خب یه حالت برجسته و پفکی میده به کارتون که حالا من چند رد ببافم اینو بهتون نشون بدم به چه شکلی در میاد. البته این رج رو من تا انتها بیام این قسمت آخرش رو هم بهتون بگم باید چی کار کنین. رسیدیم به نقطه آخر این رج، پای بلند رو بافتم. الان باید 3 تا زنجیره ببافم، بیام به این همون نقطه‌ای بود که برای شروع 6 تا زنجیره بافته بودیم. اینجا میام پای کوتاه میبافم، 1 2 3. از اینجا یه شلال میگیرم، 1 2 3 تا زنجیره میزنم و میام به این نقطه پای بلند میبافم که حالت اون نیم گل رو بگیره. خب این از این. من چند رج میبافم، میام که برای قسمت بالا یک حالت نوار رو بست آخر رو ببافیم. ببینید یعنی این شکلی باید باشه، حالت پفکی میگیره. همونطور که میبینی یه 3-4 رجی بافت رو ادامه دادم و الان میخوام دیگه قسمت بالا رو ببندم. به کدوما باید توجه کنیم؟ به این پای بلند باید توجه کنیم که بالای این گل میبافیم. به خود این گل وسطش باید توجه کنیم، به این 2 تا نقطه. حالا یه زنجیره میگیرم و پای کوتاه اولی رو همون نقطه شروع میبافم، 2 تا زنجیره میبافم و میام روی پای بلند وصل میکنم. پای کوتاه میبافم، 2 تا زنجیره میبافم، میرم داخل این زنجیره 5 تایی که بالای گله، یه پای کوتاه، 2 تا زنجیره، اینجا پای بلند داریم، روی پای بلند 2 تا زنجیره، گل داریم، وسط گل 2 تا زنجیره روی پای بلند و همینطور تا انتها. خب میبینین این قسمت که داشت همچین خوشو اینجوری پخش میکرد الان اینجا مرتب و منظم شد و طرحمون هم یه همچین چیزی شد که یه بخار بخوره طرح خودشو بهترم نشون میده. برای اینکه رج بعد رو کامل کنیم میایم 3 تا زنجیره میبافیم و فضای این 2 زنجیره رو 2 تا پای بلند میبافم و روی پای کوتاه هایی که وصل انجام داده بودیم 1 پای بلند و همین ترتیب تا انتهای این رج رو ادامه میدم. یعنی به این شکل. میبینید الان روی این پای کوتاه هم باید 1 پای بلند بافته بشه و توی فضا 2 تا پای بلند. و اینم از پایان طرحمون که دیدین که این قسمت نوار که اجرا شد دیگه طرح خودش رو مرتب کرد. یه بخارم بخوره البته خیلی بهتر خودش رو نشون میده و اگه به کارای این سبکی به پترن ها علاقه دارین یه پلیلیست دارم توش کلی مدل و طرح متنوع است که لینکش این بالا میذارم، میتونین برین ببینین، استفاده کنین و طرح متنوع رو امتحان کنین. این طرح به نظرم برای لباسای بهاره خیلی مناسبه و با نخهای موهرم جالب میشه، با نخ ظریفم به نظرم کار خیلی با نمکی میشه و میتونین کلی ازش طرحهای مختلف و کاربردهای مختلف استفاده کنین. ببینید حالت این قسمت بافتش حالت توری داره به این شکل که وقتی
بالا پایینش نوار اجرا میشه خودش حالت پفکی نشون میده. این از این. امیدوارم که از این پترنم خوشتون اومده باشه. تا ویدئوی بعدی، خدا نگهدار شما.